سلام دوستان عزیز، عرفان هستم و با یک ویدیو جالب با موضوع سفر در زمان از کانال راز موفقیت در خدمت شما عزیزان هستم. انسان‌های زیادی هستند که ادعا می‌کنند در زمان سفر کردند. من بعضی از این داستان‌ها را به دلیل جذابیت و جالب بودنشان در کانال راز موفقیت در قالب ویدیو ساختم و به شما دوستان عزیز تقدیم کردم. لینک این ویدیوها را در پایین این ویدیو میتونید پیدا کنید. یکی از داستان‌هایی که اخیراً در رسانه‌ها سر و صدای زیادی کرده است و مورد توجه خیلی‌ها شده است را امروز برای شما آماده کردم. امیدوارم که از این ویدیو لذت ببرید. قابل ذکر است که صحت این گونه داستان‌ها توسط هیچ مؤسسه‌ای تایید نشدند، پس به این دلیل قضاوت و نتیجه‌گیری این داستان را به عهده خود شما عزیزان می‌ذارم. این داستان مربوط میشه به شخصی به اسم نوا که به دلیل امنیتی خودش را به این اسم مستعار معرفی کرده است. این شخص ادعا میکند که از سال 2021 به سال 2017 سفر کرده است که به ما انسانها در مورد آینده اخطار دهد. متاسفانه جزئیات سفر کردنش را به دلایل امنیتی توضیح نمیدهد. این شخص میگوید که در سال 2030 برای دولت آمریکا در پروژه فوق محرمانه کار میکرده است و دارای اطلاعاتی است که میخواهد آن را با ما تقسیم کند. این جوان که 25 ساله به نظر میرسد ادعا میکند که 50 سالش و توضیح میدهد که در آینده نزدیک داروی وجود خواهد داشت که انسان بعد از مصرف آن جوان میشود. او در ویدیوش توضیح میدهد که قصد کلاهبرداری و گول زدن هیچ کس را ندارد، بلکه میخواهد فقط ما را با حقیقت آشنا کند. او میگوید که انجام دادن سفر در زمان از سال 2003 امکان پذیر شده بود، ولی دولت‌ها آن را تا سال 2028 از مردم مخفی نگه داشتند. به گفته او سفر در زمان خالی از عوارض نیست. یکی از عوارض آن افسردگی خیلی شدید است که نوا خودش به آن دچار شده است. در ادامه میگوید که در سال 2030 برای دولت آمریکا کار می‌کرده است و همیشه به سال 2021 سفر می‌کرده است و خودش را متعلق به سال 2021 می‌داند، زیرا که بیشترین زمان زندگی‌اش را در این سال گذرانده است. ولی او را از سال 2021 بیرون کردند و اجازه ندارد که به این سال دوباره برگردد. او درباره تکنولوژی در آینده توضیح می‌دهد که نسل ماشین‌های برقی به تکامل می‌رسند. در مورد پیشرفت گوگل می‌گوید که گوگل عینک‌هایی می‌سازد که کارای کامپیوتر امروزه را دارند و جای کامپیوتر را می‌گیرند. او در ادامه گوید که در سال 2020 ترامپ دوباره به عنوان رئیس جمهور آمریکا انتخاب می شود. بله دوستان، به گفته او آینده بسیار نزدیک است و به همه ما ثابت خواهد شد که تمام حرفایش حقیقت هستند. از آنجایی که داستان نوا در سرتاسر جهان رسانه‌ای شده است، تصمیم گرفتم که یک قسمت کوتاهی از صحبت‌هایش را برای شما عزیزان بگذارم. پس با هم میریم این ویدیو را ببینیم. Hello to everybody who's watching me right now. I want to be clear while making this video. It is not my intent to deceive anybody. My sole objective is to prove to you that time travel exists in the next few years. In fact, I, myself, am a time traveler. I have traveled back to November 13th, 2017 from early in the year 2021. First of all of time travel will become possible in the year 2003. It is, however, only used by top secret organizations. The ability to time travel is not planned to be released to the public until 2028. Sorry, just give me a minute. My natural year is 2021. This is the time period in which I spend most of my life. This is the time period that I belong in. But I've been fired. I can't get back to my time. I'm stuck here. I'd like to give you specific facts about the future that will prove to you time travel exists, including who the President of the United States is in 2021. In just 4 years, you will see that my predictions are true. Then you'll come back to this video and know that time travel really does exist. In 2028, the private organizations will admit to the world that time travel is real, and it will be open to the public. Now I'll tell you the reality of our future. For one, electric cars and self-driving cars will be dramatically improved. A consumer electric car will be able to drive over 600 miles on a single charge in 2021. Many people are spending a lot of their time in virtual reality. I would highly recommend investing your time and money in sustainable energy, virtual reality, and artificial intelligence. AI will also be a huge and growing market in 2021. Wearable technology is also becoming increasingly popular in 2021. There will also become a very popular device, sort of like a Google Glass, that will look like a normal pair of glasses, but have a processing power of today's desktop computers, if you know what I mean. It will be equipped with a high-definition video camera and augmented reality screen. Now I'm going to tell you the winner of the 2020 presidential election in America. I promise that the president of the United States after 2020 election will be Donald J. Trump. I can say this with 100% certainty. I know many of you will not believe me, but I am simply telling you the truth. I am not giving my opinion on Donald Trump, but rather giving you the real raw facts. This is my intention.
whether you like it or not. He will win the re-election. Do what you want with these facts, but time travel is real, and I'm a time traveler. Thank you for listening to me. Wish everyone the best future. Goodbye and good luck. خب دوستان عزیز، به پایان این ویدیو رسیدیم. به نظر من که داستان جالبی بود. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید و فراموش نکنید که این ویدیو رو به اشتراک بگذارید. و برای اینکه ویدیوهای جالب بعدی رو از دست ندید، حتما در یوتیوب عضو کانال راز موفقیت بشید. خوشحال میشم که نظراتتون رو برام کامنت کنید و برام بنویسید که در صورت امکان سفر در زمان، آیا شما در زمان سفر می‌کردید؟ با آرزوی موفقیت و سلامتی برای همه شما دوستان عزیزم، تا ویدیو بعد، بدرود.